برای تو می نویسم که تو فقط بخوانی. مرا ببخش اگر از گونه هایم عشق می ریزد و سطرهایم بارانی می شود. از تو چه پنهان به اندازه تمام پریشانی موهایت شکستم، اما باور کن خاطراتت چه خوب میزبانی بود برای بهانه‌های نفس کشیدنم. روزها که هیچ بالاخره میگذرند، اما شبها به خودم میگویم شاید زودتر بخوابی بهتر از آن باشد تا با وسوسه های شب دلتنگیت را که ماه هاست در دل داری به زبان بیاوری. بخواب نازنینم، گاهی باید زود خوابید. اما نمیفهمد که دل است دیگر. عقل داشت که اسمش دل نبود. همه ما اشتباهاتمان این است که فکر میکنیم با درد دل و حرف زدن دردمان آرام میشود، اما نمیدانیم که درد را باید درد کشیده باشی تا بفهمی چه رنجی میکشد آنکه درد دارد. نمیدانم چه حکمتی است. تمام دردهایم فقط شبها به سراغم میآیند. در عجبم کدام بی انصافی شب را قسمت میکرد. نیمه های شب من اصلا شبیه نیمه شبهای دیگران نیست. این عدالت است. به تو که میاندیشم لبخندی میزنم و چشمانم پر میشود. خالی نمیشوند. چرا که در نبودت یادشان دادم که هر کسی ارزش باریدنتان را ندارد. پس آرام بگیر. با تو هستم، با تویی که میدانستی حتی اگر کنارم باشی باز هم دلتنگت میشوم. حالا ببین نبودنت با من چه کرده. من که چیزی از تو نخواستم جز یک آغوش برای نفس کشیدن و یک دوستت دارم برای نمودن. اصلا چه معنی میدهد من صبحها در آغوش تو چشم باز نکنم و با آن صدای گرفته دوست داشتنیت صبح خیر عزیزم هایت را نثارم نکنی؟ چه معنی میدهد تا با شیرینی لبانت و چشمای پرمهرت از خواب بیدار نشوم؟ چه معنی میدهد؟ اصلا چه معنی دارد که نباشی؟ نه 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 نه،
اتفاقا کلی معنی دارد. حال که رفتی برو به درک، برو لعنت به تو و فقط برو. بارها گفته بودم به غرورم لطمه نزن. عشقم را از کسی که غرورم را زخمی کند میبرم تا بداند فرق داشته ها و نداشته هایش را. من خودم میدانم با تو چه کرده ام، تو هم میدانی که با دلم چه کرده ای. از تو فقط برایم یک مشت خاطره چرت و یک عمر نفرت ماند و از من برایت فقط حسرت کشیدن من کاری را کردم که هر مرد عاقلی میکند. من قلب تو را لبریز از عشق کردم تا جایی برای پرسه زدن مردی دیگر نباشد. اما تو فقط برایم یک پشیمانی از یک رابطه اشتباه گذاشتی. برو که زیادی برایت صحبت کردم. حیف حرفهای من که برای تو زده شود. باران را دیده ای؟ او بی‌معرفت نیست، می رود، اما تا می بیند دیر می شود سری می آید. ولی تو هیچ نداری، نه معرفت نه انسانیت، هیچی. حالا منم و باران و جای خالیه. نه اتفاقا جایت خالی نیست. تازه در نبودنت بیشتر آرامش دارم. برو به سلامت. مرتضی سرمدی.